تو شب بیدار منی، همه جا تکرار منی، گرچه بی من گرچه که دور، دل من دل یار منی، دل من دل یار منی، دل من دل یار منی. هیچ وقت جرئت نکرده بودم از خودم فیلم بگیرم موقع خوندن و خیلی زیادم صدامو گوش نمیدادم، برای اینکه همش فکر میکردم که نکنه بده، نکنه زیاد خوب نیست. ولی الان که گوش میکنم میبینم خیلی بهتر شده، خیلی همه چیز داره رو به پیشرفت و رشده و واقعا برای هیچ کاری هیچ وقت دیر نیست. من همیشه معلمایی که داشتم هی تشویقم میکردن، میگفتن سحر بخون، صدات خوبه ولی باید تمرین و تکرار داشته باشی و من هی میخواستم که تمرین نکنم ولی صدام خوب باشه. اما الان که تمرین میکنم خیلی احساس بهتری دارم، یعنی واقعا با پشتکار به دست میاد این رویایی که آدم داره. واقعا رویای خوندن داشتم، حالا نمیگم که حرفه‌ای شدم، آماتورم، اما خوبه، راضیم، خوشحالم از اینکه دارم میخونم و به صدای خودم گوش میدم، حس خوبی پیدا میکنم. تصویرم هم میبینم دوست دارم، یعنی اینکه ازش فرار دیگه نمیکنم، خوشم میاد از این، یعنی این یه پله رو به ترقی و پیشرفته به نظرم. من سحرم، 21 سال پرستارم، متأهلم، یه دختر 16 ساله هنرمند دارم. این اولین ویدیو چنل یوتیوب منه. در ادامه ویدیو مصاحبه میبینید که سارا دختر خالم با من انجام داده و در مورد معرفی خودمه و شغل پرستاری. امیدوارم دوست داشته باشید. امیتیس ضبط دارن. سکوت. من پرستاری رو انتخاب نکردم، پرستاری من انتخاب کرد، چون که جدی میگم اینو، اون موقع ها اینطوری بود که مثلا اگه میخواستی بری دبیرستان خیلی نمیفهمیدی که الان وقتی رفتی دبیرستان بعدش قراره چه شغلی داشته باشی. تو فقط تو این فکر بودی که الان برم تجربی یا برم انسانی یا برم ریاضی. آره چه میگم؟ و مثلا خیلی چیز بودش که اون موقع ها هی میگفتن که مثلا بچه‌ای که زرنگن میرن تجربی یا ریاضی، مثلا بچه‌ای که خیلی زرنگ نیستن انسانی میرن. بعد ما حالا هم سر اینجور چیزا هی تعداد زیادی هم دختر خاله دختر دایی و اینا بودیم که هممون تقریبا تو یه رنج سنی بودیم، فکر می‌کردیم باید بریم تجربی و نمیدونستیم قراره تو تجربی چه اتفاقاتی بیفته. من با اینکه بابام فرهنگی بود و خیلی بهم اصرار کرد، واقعا باید اینو بگم که خیلی بهم اصرار کرد، گفتش که تو میتونی یه وکیل خیلی خوب بشی، برو انسانی، مطمئنم که مثلا موفق میشی. من گفتم نه، من فقط میخوام برم تجربی، ولی نمیدونستم چرا میخوام برم تجربی. واقعا نمیدونستم، فقط به خاطر اون رشته تجربی. بعد که بزرگتر شدیم و کنکور دادیم و اینا، خب اونقدر درس خون که نبودم قطعا پزشک قبول شم. خیلی شیطون و چیز بودم، مثلا کم‌هوش نبودم ولی خیلی شیطون بودم، درس نخوندم. بعد بابام هم هی اصرار می‌کرد، میگفتش که تو پس اگه دانشگاه آزادم هر رشته قبول شی من میذارم، مثلا میفرستم. که من شهسوار دانشگاه آزاد رشته پرستاری قبول شدم. اون موقع یادم رتبه‌ام خوب شده بود. آره، یه جورای پرستاری من انتخاب کرد دیگه. من نفهمیدم تا اونجا چی شد. آره. این هست، ولی نمیتونی ازشون ایراد بگیری چرا مهربون نیستن، چون باید بیای توی این کار و فرسایش این کار رو ببینی. هر کی باشه در طی سالها به خاطر فرسایش زیادی که روش، شیفتای سنگین کاری، استرس زیاد، اینا اون چیزشو از دست میده، اون اعصابشو، اون نمیدونم چجوری بگم، اون لطافت و اون روحیه‌ای که اول داشته رو از دست میده. اکثرمون اینجوری میشیم
میدونی خیلی سخته تا روز آخر کارت بخوای مهربون باشی. تو مثلا فکر کن تو خونه مریض داری، بعد از چند روز من مطمئنم تو هستی. من مطمئن نیستم خودم تا آخرش مهربون میبودم، نمیدونم. باید چون من الان چند ساله که کار بالین نمیکنم، توی بیشتر تو دفتر پرستاری بودم، ولی اون موقعی که کار بالین میکردم خیلی مهربون بودم. همیشه بچه‌ها ازم چیز میکردن، میگفتم بابا تو خیلی دیگه زیاد به من مثلا تا مریضی صدات میکنن میپری میری، مثلا هی میخوای بری ببینی چه خبره، هیچ اتفاقی نمیفته، اینقدر مثلا چیز نکن، اینقدر دیگه مطلب خشخاش ندار. ولی خب بودم، اینجوری بودم، آره. ولی این کار ماهیتش فرسایشیه دیگه، نمیشه ایراد گرفت بگی چرا پرستارا بد اخلاق میشن. میتونم اسمشو بذارم تلخ و شیرین شاید. میتونی مثلا همزمان که داریم مثلا از یه چیزی، مثلا یه اتفاقی افتاده برای یه مریضی، حالش خوب شده، مثلا داری همچی بلند میخندی، خوشحالی، اینا یهو میبینی صدای یه جیغی از توی حیاط بیمارستان اومد و یه جای دیگه توی یه بخش دیگه یکی از دست رفت. یا از صدای شنیدن یه نوزاد خوشحال میشی که تازه به دنیا اومده، همون موقع مثلا یک بیماری فوت میکنه. میتونی لحظه ها هی در تلاطم و تغییره توی رشته پرستاری، توی علوم پزشکی کلا. مثلا داری به این نوزاد نگاه میکنی، میخندی، از دنیا اومدنش خوشحالی، لذت میبری از قیافه مامان باباش و اینا، و یهو مثلا صدای یه گریه از دست دادن یک کسی رو تو حیاط میشنوی یا توی یه بخش دیگه میشنوی، آدم صبورتر میشه، خیلی هم صبورتر میشه. ولی خب اعصاب و روان آدم یه جورایی تحت تاثیر قرار میگیره دیگه، یه ذره آدم خسته میکنه. اینجوری نیست که مثلا بگی که من صبورم، من همینجوری پیش میرم، با قدرت میرم جلو. نه، اینا همه شعار به نظر من. باید کار بشه روی این حرفه از چه لحاظ؟ از لحاظ اینکه مثلا رسیدگی‌های مالی بیشتری باشه به پرستارا، یا اینکه شیفتای کمتری باشه، حداقل یه دلخوشی داشته باشن دیگه. حالا من نمیتونم توصیه خاصی داشته باشم، ولی این چیزی که به ذهن من میرسه اینه. چون خیلی احمقم دیگه مگه میشه تو این دوره زمانه این کارو جدی نگرفت، توی این قرن و توی این دوره که جمعیت رو به پیری و سالخوردگی و مردم و هر لحظه ممکنه به کادر درمان احتیاج پیدا کنن، اینکه بخوام مثلا ارزش این کارو ندونم، نظرم دیگه ببخشید اینجوری هست میدونم، ولی خیلی احمقانه است که جمله‌ای به جز این ندارم. فکر میکنی چرا اینجوریه؟ ببین بعضی از شغل‌ها مثلا رده بالا دستی داره، رده پایین دستی داره. مثلا پرستاری جز رده‌های میانیه تو علوم پزشکی. خب همیشه مردم زورشون به اون آدمایی میرسه که جلو دستشون بیشترن. خب مثلا پزشکو یک دفعه میبینن، تا موقعی که پزشک نیومده هی به پرستارا قول میزنن الان اگه بیاد من بهش اینو میگم، من بهش اونو میگم، این کارو میکنم، اون کارو میکنم، ولی در صورتی که میاد نهایت ادب و احترامو به پزشک میذارن، ولی به پرستار خیلی وقتا ممکنه مورد بی‌مهری قرار بگیرن. خیلی وقتا که خیلی زیاد. خب این از ویدیوی اولم که بیشتر به معرفی خودم پرداختم. ویدیوی بعدیم در مورد سلامتی دخترها و خانم‌های جوونه و مراقبت از خودشون در دوران قاعدگی. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ساب کنید، لایک کنید و زنگوله رو بزنید. تا یه روز دیگه، خداحافظ. جا تکرار منی، گرچه بی من، گرچه که دور